سلام، خوش اومدی. امروزم با ما هستی در قسمت جدیدی از The Language Year. امروز میخواییم یه جور دیگه‌ای به اطرافت نگاه کنیم. به هوا، به فصلها، نه فقط اینکه سرده یا گرمه، یکم عمیق‌تر. آره، یعنی حس کنی چطور این چیزا توی حرف زدن روزمره جا باز کرده. چطور نمیدونم بخشی از وجودمون شده انگار. دقیقاً، مثلا همین کلمه هوا. خیلی ساده است نه؟ ولی گاهی میگیم آب و هوا. این آب کنار هوا یه حس قدیمی تر نمیده؟ انگار ربطش به اصل زندگیه. چرا همینطوره؟ انگار فقط گزارش وضعیت جوی نیست، یه چیزیه که خب ریشه داره توی خاک و آب. و بعد کلمه هایی که حس رو منتقل میکنن، مثل شرجی. آخ گفتی، شرجی. این فقط معنی رطوبت نمیده مگه نه؟ اصلا یعنی اون سنگینی، اون حالتی که نفس کشیدن سخت میشه، مخصوصا کنار دریا. یه بویی هم داره حتی. آره بوی خاص خودشو داره. این نشون میده زبون چقدر به جغرافیا وصله. یعنی کسی که تو کویر بوده، حسش از شرجی با کسی که شمال زندگی کرده فرق داره حتما. خریدن. یا همین فعلا، برای بارون میگیم باریدن، برای باد وزیدن. انگار هر پدیده صدای خودشو داره تو زبان. و این تنوع توی خود محیط هم هست دیگه. ایران رو میگن کشور 4 فصل. از اون شمال همیشه بارونی و مرطوب بگیر تا مرکز که خشک و کویری یا کوهستان‌های سرد. این تنوع خوب روی همه چی تأثیر گذاشته. مثلا معماری خونه های قدیمی تو شهرهای گرم، اون حیات مرکزی، حوض آب، همه برای خنک شدن بوده دیگه. آره، یا ایوان‌های بلند تو شمال برای فرار از بارون. خیلی جالبه که ببینید چطور با طبیعت کنار اومدن. و این فقط تو ساختمون نیست. ببین تو تقویم هم هست. تقویم چطوری؟ خب، تقویم رسمی همین تقویم شمسی. شروع سالش دقیقاً لحظه اعتدال بهاریه، نوروز. آها، یعنی شروع سال با شروع بهاره. دقیقاً. و ماها هم کاملاً با فصل‌ها تنظیم شدن. بهار، تابستون، پاییز، زمستون. این خودش یه جور هماهنگی با ریتم طبیعته. یه انتخاب فرهنگی انگار. و جشنا هم همینطورن پس. نوروز که جشن خود بهار و زنده شدنه، شب یلدا هم که بلندترین شبه. بله، شب یلدا هم جشن گذر از تاریکی و انتظار برای نوره. نمادهاش هم قشنگه. اون سبزه عید. نماد رویش. آره، یا انار و هندونه شب یلدا. اون سرخی انار میگن نماد خورشید تو دل تاریکی. چقدر قشنگ. این نگاه نمادینی به طبیعت توی شعر و ادبیات که دیگه قوقا کرده. بهار توی شعر حافظ. بهار حافظ فقط فصل گل و بلبل نیست. یعنی هستا، ولی بیشترش حس جوونیه، عشق، زندگی، گاهی هم یه هشدار که زود میگذره ها. آره، یه شیرینی که تهش تلخه یکم. بعد در مقابلش پاییز اخواقان ثالث رو داریم. پادشاه فصلها. آره، این دیگه فقط توصیف برگریزون نیست، یه حس اندوه با شکوه داره انگار. کاملا. یه سنگینی خاصی داره حرفش. و جالب اینه که این نگاه ها فقط مال شعرهای بزرگ نیست. اومده تو حرفای روزمره، تو ضرب المثل ها. آره، مثلا این که میگن هر که بامش بیش، برفش بیشتر. دقیقاً. ببین چطور یه مشاهده ساده از آب و هوا تبدیل شده به یه حکمت اجتماعی درباره مسئولیت. یا جوجه رو آخر پاییز میشمارن. یعنی صبر کن، زود قضاوت نکن. همینه، یعنی تجربه های زندگی با طبیعت گره خورده و شده بخشی از خرد جمعی. پس وقتی به همه اینا کنار هم نگاه میکنیم، میبینیم چقدر این موضوع آب و هوا و فصلها ریشه داره تو زبان و فرهنگ. خیلی عمیق‌تر از یه گفتگوی ساده درباره هواست. آره، واقعاً. و شاید یه جایی فکر دیگه هم باشه. تو یکی از اون یادداشت‌ها به یه پدیده عجیب اشاره شده بود. باران ماهی. آره، خیلی عجیب بود. خب ببین، حتی الان که علم ممکنه توضیحاتی براش داشته باشه، جالبه که آدما هنوز ممکنه با شگفتی یا حتی یه نگاه فراتبیعی بهش نگاه کنن. انگار یه نیازی هست که این پدیده‌های قوی و نامعمول طبیعت رو برای خودمون معنادار کنیم. این تلاش برای معنا بخشیدن خودش یه بخش مهم از رابطه ما با دنیای اطرافمون نیست به نظرت؟